قائل واقعا به حد مرز نیستم، چون هرچی عشق میکنم انجام میدم. من صدیقه دهنایی هستم. متولد 1337 هستم، اردیبهشت 37. در یه خانواده شمالی متولد شدم، اما توی تهران بزرگ شدم. هفتمین فرزند خانواده هستم. چون در یک خانواده پر جمعیت و کم درآمد زندگی کردم، ذکرم بود که دانشگاه قبول بشم. برام مهم نبود دکتر بشم، هرچی بشم. و بعد از اینکه دانشگاه قبول شدم، از تهران خارج شدم و ساکن تبریز شدم. من عنصرم باده و باد سبکه. باد پیام تو رو میبره، مثل اون قاصدکاست که پیام رنج تو رو میبره، پیام شادی تو رو میبره، پرواز میکنه و میره. اونش خیلی زیباست. و وقتی باد میاد احساس زنده بودن به دست میده که من هنوز زنده‌ام. خب من از اول نمیدونستم که مریضم. من فکر می‌کردم یک آدم عادی هستم و به خاطر همین یک فرد عادی بودن با آدمای عادی رکاب می‌زدم، با آدمای عادی کوهنوردی می‌کردم و نمیدونستم چرا عقبم و میگفتم فقط تو ضعیفی. پیش خودم اینو میگفتم. ولی بعدها که متوجه شدم که پس تو مریض بودی، پس تو چقدر قهرمانی، به خاطر اینکه با یه سری آدمای عادی تونستی یه سری کارایی بکنی و خیلی بری جلو و خیلی خوب اقدام بکنی. با توجه به که شناخته نمی‌شد این بیماری، توی سنین بالا تشخیص دادن که یک بیماری کاملا نادره، اشتیل-ویوانه و از شیر مادر و یا از خون آلوده میتونه منتقل بشه. متاسفانه بیماریه که هیچ وقت نباید به دنبال خوب شدن واقعی باشه، بلکه بدتر نشدن به عنوان یک خبر خیلی خوبیه که برای یک فرد هست. و بعدم روی کرده به هر حال وقتی سن میره بالا و اگر پذیرش نکنی کار دیگه نمیتونی بکنی. به نظر من مثل یک پرنده میشه که در درون یک قفسی هستی و دائما خودتو داری به در و دیوار میکوبونی، در حالی که در بازه و تو میتونی بری بیرون. چون همه زندگی خلاصه نشده در این که مثلا من 2 تا پا داشته باشم یا 4 تا پا داشته باشم یا میتونم بدوم یا یک کار دیگه بکنم. از نظر من این خیلی خوبه که من مغزم میتونه کار بکنه، دستام هنوز سالمه، هنوز میتونم خوشنویسی بکنم و خیلی کار بزرگ و زیبایی هست تو این دنیا که نیاز به پا فعلا نداره و نیاز به دویدن، حالا که ما میتونیم فعلا راه بریم ولی نیاز به دویدن نداره. خیلی از آدم ها میدونن آیا تونستن کارهای بزرگ بکنن. من عاشق نشدم. من تو دانشگاه تبریز بودم، سال 3 دانشگاه بودم و شوهر من سال آخر بود، درست در زمانی که دانشگاه داشت تعطیل میشد. خب از من خواستگاری کرد و منم به خاطر اینکه یکی از بچه‌های خیلی خوب بود، ما در شرایط سیاسی بودیم، اونم از بچه‌های خیلی خوب سیاسی بود و ما ازدواج کردیم. این یه کار کپی اوکفه است و 2 شقایقه. شقایق همونجور که خودتون میدونید یک مهر سیاهی بر دلش گذاشته و اون مهر سیاهی مهر رنجیه که همه آدم ها دارن. از این کار من خیلی خوشم اومد و با دخترم با هم دیگه اینو
به صورت آنالیز رنگی تونستیم به کار برسونیم. بچه‌ام اسپانیا و نیوزلندن. بچه‌ام ساینتیست، ریسرچره، دخترم. پسرم بیزینسمنه. من نگران اونا نیستم، چون هم شغل خوبی دارن هم درآمد خوبی دارن. بچه مال من نیست، بچه مال جهانه. الان دختر من مال جهانه، پسر من مال جهانه. بتونن در جامعه خودشون خدمت بکنن، یعنی کار من انجام دادم. من پیام خودم رو به جهانیان رسوندم. من 5 سال به خارج از دانشگاه بودم. 3 سالم من به خاطر اینکه گفتن تو 2 تا نمیدونم نشریه خوندی، چیزی خوندی، و وقتی دانشگاه به فرمان 8 ماده‌ای امام باز شد، من تصمیم گرفتم با 2 تا بچه‌م درس بخونم. خب بچه من یکیش 8 ماهش بود و یکیش 2 سال و 2 ماهش بود و جمهوری اسلامی به من گفتش که ما شما رو به عنوان دانشجوی متأهل نمیشناسیم. ما مرد رو به عنوان یک دانشجوی متأهل میشناسیم و شما باید بری توی یه دونه خوابگاه مجردی زندگی کنی. و من 3 سال باقی مانده دکترامو در یه خوابگاه مجردی زندگی کردم، بدون پول و بدون هیچ گونه شرایط اقتصادی، با رنج، با سختی. ده روز قبل از اینکه بچه متولد بشه من مادرم از دست دادم. و مجبور بودم هم 2 تا بچه رو بگردونم، هم درس بسیار بسیار سخت داروسازی رو بخونم، هم تو یه اتاق 2 درس زندگی کنم، هم با شرایط بسیار بد اقتصادی زندگی کنم. همه دوستای خودم همه ترک تحصیل کردم به خاطر شرایط سختشون، مخصوصا ما زن‌ها. ولی من به شوهرم گفتم که من حاضرم تحمل بکنم، بمونم، و خودم تنهایی رفتم تبریز زندگی کردم. سی سالم بود که اومدم زنجان. تصمیم گرفتم خب من در یه شهر کوچیک، اینجا یه شهر کوچیکه با نگرش‌های کوچیک. شما وقتی بخواید در یه شهر کوچیک زندگی بکنید، دیدگاهتون هم کوچیک میشه. من نخواستم این اتفاق بیفته. گفتم حالا که مجبورم در همین شهر زندگی کنم، بیام از بهترین ها استفاده بکنم. خب بدمینتون شروع کردم. 5 سال مربی بدمینتون بودم. یواش یواش علاقه‌مند شدم به شنا. رفتم مربیگری شنا گرفتم. یه دوره نجات غریق کار کردم. من تا 45 سالگی اکثر قلل ایران رفتم.
حتی از قلعه خیلی بزرگ ایران رو 4 بار رفتم و کیفشو بردم. من برای اینکه بتونم علم‌کوه برم 3 سال تمرین کردم که بتونم دست به سنگش رو تمرین کنم. چون من یه بار علم‌کوه رفته بودم، گفتم این مزه نمیده، از طرف مرکیکش رفته بودم. گفتم بریم جایی که دست به سنگ باشه. من نمی بردم به خاطر محدودیت‌های بدنیم. گفتم من حاضرم هر کاری بکنم ولی منو ببرید و منو بردن بالاخره. بعدنم به عنوان پیشکسوت کوهنورد منو دعوت کردن شیراز که گروه‌های زنان بردم. خودم تنها نه. من هر کاری کردم، هر چیزی گفتم برای خودم خوبه، گفتم برای استانم خوبه و اینو برای استانم هم اجرا کردم. اولین گروه کوهنوردی بانوان شیرکوه من بردم. بودجه‌شم از دولت گرفتم با هواپیما. دوچرخه سواری خب خیلی زمان پیش اتفاق افتاده، خیلی کسی جرئت نمی‌کرد سوار دوچرخه بشه، ولی ما سوار دوچرخه شدیم. خیلی از سفرهای برون مرزی داشتیم، حتی 3 کشوره رفتیم. ولی من حقیقتا اصلا نمیخواستم داروخانه باز کنم، من چون میخواستم هیئت علمی بشم ولی رام ندادن و داروخانه رو خودم میگردوندم. دلش دوست دارم که کارم جدا از شوهرم باشه، چون سلیقه هم با شوهرم توی درمان خیلی متفاوته. تو درمان و مدیریت کلا متفاوتیم، به خاطر اینکه انسان‌ها تفاوت دارن. قرار نیست اون تابع من باشه و من تابع اون. این خونه مال اونم هست، اونم هر جوری ده. اون دوست داره مبلش اینجوری باشه، دوست داره. ممکن من خوشم نیاد، قرار نیست هر چیزی که من میگم باشه. و اگر من بخوام هر چیزی که من فکر میکنم درسته اجرا بشه، این میشه دیکتاتوری. این میشه همین چیزی که الان شاهدش هستیم. ما توی مرز داریم به سر میبریم. اگه یه ذره نپاییم، ما خودمونم تبدیل میشیم به همون چیزی که ازش متنفریم. سلام. لطفاً میشه روپوش من از بالا بیاری؟ بفرمایید. سلام. حالم خوب نیست. سلام. سلام. فکر می‌کنم فشارم پایینه. فشار پایینه؟ آره. عاشق خوشنویسی بودم، ولی چون از خانواده متوسطی بودم هیچ وقت نتونستم وسایل داشته باشم، ولی به محض اینکه تونستم یه قلم و یه کاغذ داشته باشم، از همون 18-19 سالگی هر که گیر می آوردم، هر چی بلد بود ازش یاد می گرفتم و بعد از مرحله ممتاز، فوق ممتازم هم در رشته فقط کتابت و نه سلیقه چلیپا فقط گرفتم. خط دومم شکسته است. چند تا از نمایشگاه جمعی شرکت کردم، اما به خاطر مشغله کاری هرگز نتونستم نمایشگاه فردی داشته باشم و هیچ وقت ادعا نکردم که من یک خوشنویس هستم. من خوشنویسی رو فقط بر دل خودم کردم، چون اصلا کار حرفه‌ای من نیست. اون جلویشو بزنین عقب، اونا کارای نصف است. اونا همه کار خودم. تابلوهای منو میبینید که هنوز من نتونستم تو نمایشگاه بذارم. خب یکیشو گفتن لخته، یکیشو گفتن نمیدونم فلان، یکیشو گفتن آستینش بیرونه. نه. به هر حال این است زندگی. هنوزم کار انجام میدیم، هنوزم اتود میزنیم. الانم دارم کانسپچوال کار میکنم و میریم جلو. زیاد مهم نیست چه اتفاقی میخواد در آینده بیفته. مهم اینه که ما داریم خط خطی میکنیم، حالش رو میبریم.
قصه چریتی خیلی طولانیه. من از دانشکده اومدم بیرون، با خودم یه قولی گذاشتم و با چریتی ها همکاری کردم. در بنیانگذاری خیلی از چریتی ها توی زنجان نقش داشتم. هیئت مؤسسش بودم. نمیگم من این کار کردم، من عددی نیستم بخوام کاری انجام بدم، چون با یه نفر هیچ وقت هیچ خیریه شکل نمیگیره. یه روز به خیریه اوتیسم برای بیماران اوتیسم، خیریه بیماران MS، خیریه بیماران رد برای بیماران جسمی حرکتی و خیریه باران برای دانش آموزان بی‌بضاعت. من خیلی از اینجور کارا میکنم و اینا اینقدر ناقابل و اینقدر بی‌ارزشن که مثلا فکر نمی‌کنم کاری خیلی بزرگی باشه، کاریه که هر کسی باید انجام بده. مریم میدونی من بیشتر میام بیرون آسمون رو نگاه میکنم برای اینکه ما ذره ای از این آسمون هستی نیستیم و فکر میکنیم خیلی چیز مهمی هستیم. هیچ چیز مهمی نیستیم، هیچ چیز مهمی نیستیم و زندگی گذرا رو چه به صورت دیسیبل، چه به صورت کامل، چه به صورت قهرمان طی خواهیم کرد. این وطن ساختنی نیست. چیزی که آروم آروم تخریب بشه 2 برابر اون نیاز داره برای ساخته شدنش. ما شاهد از بین رفتن خیلی از استعدادها هستیم و یه دونه دهنه‌ای نمیتونه کاری بکنه، ولی همانقدر که بتونه دور اطراف خودش رو پوشش بده، همینقدر که در یک بیمار اوتیسمی، خانواده‌ای که 2 تا بیمار اوتیسمی داره و خودش کارگره، باید منه که من بخوام پول بدم ارزش نداره. این دولتی که باید برسه. شما در جامعه ای دارین زندگی میکنین که آدمای سالم آسیب دارن میبینن. چطور تو انتظار داری که آدم ناسالم آسیب نبینن؟ این رنجای عجیبیه. من یه پزشکم، نمیدونم به همین سادگی از جلوی هر چیزی رد شم. اذیت میشم. شما رو ناراحت کردم. بالاخره زندگی بالا پایینای زیادی داره، ولی من به بالاهاش فکر میکنم، به پاییناش هیچ فکر نمیکنم. من عمر خودمو کردم، هیچ حسرتی هم از زندگی ندارم. به قول نیچه یا اپیکور، چیزی برای مرگ باقی نمیذارم. سعی میکنم کاملا شیره زندگی رو بکشم.